خداوند آخر و عاقبت همه ما و شما رو به خیر خاتمه بکنه. پروردگار اون چیزی که صلاح دین و دنیا و آخرت ما هست اونو به ما عطا بفرما. خدایا از تقصیرات ما در بگذر. خدایا توحید کاملی که در اون شرک نباشه، ایمانی که در اون کفر نباشه، طاعتی که در اون گناه نباشه، اخلاصی که در اون ریا نباشه. خدایا بهترین ها را به ما بده، به ما و خانوادهمون و فرزندانمون و دوستانمون. خدایا چنین کن سرانجام کار تو خوشنود باشی و ما رستگار. ربنا ظلمنا انفسنا و ان لم تغفر لنا و ترحمنا لنكونن من الخاسرین. سبحان ربك رب العزة عما يصفون و سلام علی المرسلین والحمد لله رب